پدر ای شعر ما ای شور ما ای افتخار ما شکوه شوکت ما قدرت ما اقتدار ما خروش نسل ما خشم بلند روزگار ما غرور ملت ما غیرت قوم و تبار ما خوشبختانه امشب در جمع خود مهمان و سخنران ویژه هم داریم ایشان آقای محمد سالم وحدت سرکنسول کنسولگری جمهوری اسلامی افغانستان و هیئت همراهشان در شهر ونکوور می باشند آقای وحدت بیش از 10 مقاله علمی در مورد اندیشه ها، شخصیت و اهداف مبارزاتی شهید مزاری نوشتند. اکنون از شخصیت علمی و فرهنگی سیاستمدار مدبر و توانا سرکنسول جمهوری اسلامی افغانستان در شهر ونکوور احترامانه دعوت به عمل می آوریم تا به جایگاه تشریف بیاورند. خواهشمندیم تا ایشان را با ذکر یک صلوات همراهی بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم اگر مامروی فاضلی صاحب از پیش شناخت می داشتم ترجیح می دادم پیش از فاضلی صاحب صحبت کنم به خاطر که گپای دولتی شنوندهش کم است با ابراز تسلیت به خاطر امنی وحشیانه که در گلهی مطاب قلا صورت گرفت و عده از امتنان ما فکر کنم بودن 10 یا 11 نفر شهید شدن و تعدادی هم زخمی شدن و چندین سال در گلهی مطاب قلا کار میکردم و اونجا تقریبا بخشی از زندگی در اونجا بود و خیلی هم ناراحت شدم فکر کنم که محل صحیح شناختیم دیگر نزدیک از گلهی مطاب قلا تیر شده به طرف مصلای شهید مزاری بود و این حملهای وحشیانه ملت ما را متوقف کرده نمیتونه و انشاءالله ما در پرتو وحدت ملی همدیگر پذیری و وفاق ملی کوشش کنیم و اندیشه های استاد مزاری چیزی که گفت عمل کنیم و امروز ما انتظار ما می بود که یک تعداد عکس یک تعداد شهدای دیگر هم اینجا باشه وقتی استاد مزاری به وحدت ملی باور داشت کسای یا ما به عنوان پیروا و کسایی که اینجا هستیم باید در عمل خودم ثابت کنیم که ما با اندیشه های استاد مزاری باور داریم و همونطور که نمیخواییم خود ما از شاییم کوشش کنیم همدیگر پذیری رو در عمل هم تطبیق کنیم من چند روز پیش هم که به فکر کنم 3 روز پیش بود یا 2 روز پیش همراه ستاد برگزاری که دیدم گفتم استاد مزاری از یه حلقه خود باید بیرون شود استاد مزاری مربوط مردم افغانستان میشه بخصوص وقتی که ما بگیم شهید وحدت ملی استاد مزاری مربوط ما هم محصد دولتی هم نباشم بسم الله الرحمن الرحیم درود و رحمت خداوند بر روان شهدای جهاد و مقاومت شهدای نیروهای امنیتی افغانستان که در برابر تروریسم بین المللی سینه سپر کرده از عزت میهن و مردم ما حراست می کنند خرسندم از این که خداوند منان مسرت بخشید تا از آدرس جنرال کنسولی جمهوری اسلامی افغانستان مقیم ونکوور قدوم شما عزیزان هموطنم را در محفل پاسداشت از سالیاد استاد بزرگوار عبدالعلی مزاری شهید وحدت ملی مردم افغانستان بنیانگذار و رهبر فقید حزب وحدت اسلامی افغانستان شادباش گفته از بارگاه عزت منان برای هر یک شما مسئلت اجر و پاداشت نیک نمایم همچنان با کسب اجازت از معززان مقیم بریتش کولمبیا بخصوص ستاد برگزاری 23 سالیاد شهادت استاد مزاری سپاسگزاری ویژه نمایم که زمینه بزرگ داشت از شهادت شهید وحدت ملی مردم افغانستان را در ونکوور مهیا نمودند همچنان اتحاف دعا بر روان مارشال محمد قسیم فهیم معاون اسبق ریاست جمهوری و یکی از معماران گرانسنگ نظام کنونی افغانستان که نبود جناب مارشال فهیم در همه عرصه‌های زندگی سیاسی مردم افغانستان چه اسفناک است خداوند غرق رحمت خیش داردشان حاضرین محترم و فرهیختگان گرامی و هموطنان عزیزم حاضداری و گرامی داشت از شهدای مردم افغانستان به ویژه سرداران کاروان شهادت چون قهرمان ملی کشور شهید احمد جا مسعود شهید وحدت ملی استاد عبدالعلی مزاری آجی عبدالحق آجی عبدالقدیر شهید
سید مصطفی کاظمی، عبدالاحد خان کرزی، شهید اشمت خلیل کرزی، مولانا عبدالرحمن سید خیلی و جنرال داوود شهید و سایر شهدای نامدار و گمنام گلگون کفن که گلگون کفن دیگر که از خون خیش برای آزادی و افتخار وطن ما مایه گذاشتن وجیبه دینی و ملی ماست. ما به عنوان مسلمانان باور داریم که وعده خداوند حق است. شهدا زنده اند، از میان زنده ها رزق می خورند. خداوند عده ای را توفیق عطا می فرماید تا سرمشق راه نسل های آینده شوند و به آنان درس آزادگی سربلندی بیاموزند. بر ماست تا تن به کلام خداوند داده مقام شهدا را نیکو داریم. 4 دهه گذشته آزمون بزرگی برای ملت و مردم ما بوده است. ما در این مدت از پستی و بلندی های فراوان گذشته و به اینجا رسیده ایم. امروز هرگاه ما نظام سیاسی، قانون اساسی و امید به فردا داریم، بدون هیچ گونه تردید این ودیعه را مدیون و ممنون خون شهدای ما هستیم. شهدا بر گردن ما به عنوان یک ملت حق دارند تا از خونشان درس آزادگی گرفته و شهادتشان را مایه گریه زدن درد و رنج های مشترک خیش قرار داده، نواقص خیش را به عنوان یک ملت متحد رفع کنیم. شهدا نماد مبین وحدت ملی ما هستند. از این روز که این جانب با باورمندی خاص نسبت به شهادت به عنوان میراث مشترک سعی و تلاش همه مردم ها در راستای رسیدن به آینده روشن و پایدار گرامی داشت می نمایم. شهدا از همه ما هستند و بر همه ماست تا آنان را قدر داشته باشیم. خانم ها و آقایان، می خواهم با نقل قولی از استاد فقید مزاری دیدگاه خیش را به شخصیت ایشان با شما شریک بسازم. استاد مزاری می گفت: ما معتقد هستیم که هر کسی روی تمامیت ارضی وحدت ملی افغانستان فکر می کند باید با واقعیت های عینی جامعه برخورد کند. تمام جریانات سیاسی اقوام و ملیت ها را در نظر بگیرد. پایان نقل قول. این حرف استاد مزاری برای من، کسی که در دهه 70 در اوج بحران داخلی، در اوج جنگ های داخلی سر بلند کرده ام، دارای پیام خاصی است. معنی حرف استاد مزاری برای من این است که در گام نخست تمامیت ارضی و وحدت ملی مردم افغانستان مبحث مربوط به همه مردم افغانستان است. مردم هستند که میراثدار وحدت ملی و تمامیت ارضی می باشند، نه این شخص و این گروه و یا آن گروه و یا قوم خاص. دوم، وحدت ملی و تمامیت ارضی افغانستان باید بحث همه شمول باشد. همه اقوام و مردم ساکن در کشور باید خود را در آینه وحدت ملی دیده بتوانند تا از آن طریق زمینه پاسداری جمعی از ارزش‌های چون تمامیت ارضی، استقلال و آزادی مساعد شود. جوانان عزیز، 23 سال پیش افغانستان مردی از تبار آزادگان را از دست داد. شخصیت چند بودی استاد مزاری شالوده ای از درد و رنج هایی بود که مردمش تای دست کم 2 قرن شاهد آن بودند. تاریخ ما شاهد ناهنجاری های بزرگی بوده است. عدالت در مواردی و آرمان دست نیافتنی مبدل شده است و از همین جهت شخصیت های چون استاد مزاری بزرگ شکل گرفتند تا با عطف و عمل خیش رهنمای نسل های آینده باشند. شهید وحدت ملی می گفت: ما حقوق همه ملیت ها را می خواهیم. حقوق ملیت ها به معنای برابری و برادری است. انشاءالله که در سیاست افغانستان کسی شما را هست نمی تواند و شما خواهید بود که هستید. شهید مزاری یک تابوشکن بود. از نظر من او برای ملت افغانستان روحیه مقاومت داد، مسیر زندگی مردمش را از ستم پذیری نجات داد و حق مشارکت و جایگاه ملت خود را در معادلات قدرت درون کشوری تثبیت کرد. مزاری خود را وقف کرد تا عدالت اجتماعی و برابری را برای نسل‌های آینده برمغان بیاورد.
هزار گرامی ملت ما امروز بیش از هر چیزی به صلح نیاز دارد. صلح یکی از مؤلفه هایی است که بیشتر و بیشتر باید همه شمول و فراگیر باشد. همانطوری که استاد مزاری باور داشت تا وحدت ملی و عدالت اجتماعی همه شمول باشد و وحدت ملی و عدالت نباشد و وحدت ملی و عدالت نخواهیم رسید. هرگاه صلح ما همه شمول و فراگیر نباشد و صلح هم نخواهیم رسید. با امید فردای بهتر و آرامش همیشگی برای مردم سربلند افغانستان از خداوند استعانت می جویم و یک بار دیگر روح و روان همه شهدای راه جهاد مقاومت و شهدای نیروهای امنیتی کشورم را درود می فرستم. السلام علیکم. روح شهید استاد عبدالعلی مزاری شهید وحدت ملی شاد و راهش پر ره رو باد. معذرت می خواهیم دیگه یک بخشی از گپ خودم یک بخش از دولت دیگر مجبور است از روی خط بخوانم. از سخنرانی عالمانه سیاستمدار روشنفکر سرکنسول جمهوری اسلامی افغانستان جناب آقای وحدت نهایت